بسم الله الرحمن الرحیم. تا حالا توی دامداریتون گوساله‌هایی داشتید که رشد نکنن، همیشه از بقیه گله عقب بیفتن، ظاهرشون، پوستشون، موشون ریختگی خیلی شدید داشته باشن، پوستشون زمخت و ضخیم شده باشه یا سختی مفاصل پیدا بکنن؟ تا آخر این ویدیو با من باشید. من میخوام علتاشو بهتون بگم، راهکار پیشگیری از این اتفاقات رو توی دامداریتون براتون بگم که راندمان تولیدتون بالاتر بره. تمام سوالاتی که اول ویدیو خدمتتون عرض کردم اینجا میخوام جوابشو بهتون بگم. کمبود روی در دام ما چه اتفاقاتی میتونه باعث بشه؟ زینک دیفیشنسی رو میخوام خدمت شما توضیح بدم. کمبود روی در گوساله‌های هولشتاین نسبت به نژادهای دیگه بیشتر اتفاق میفته. گوساله‌ای که وقتی به دنیا میاد معمولا نیازهای ویتامین ها و عناصر مورد نیاز بدن خودش رو از طریق مادر تأمین کرده، اما به دلیل ضعف مدیریت ما، ضعف مدیریت تغذیه‌ای و نیازهای بدن گوساله رو وقتی ما تأمین نمی‌کنیم، در سن 4 الی 8 هفتگی بیشتر علائم کمبود روی در دام ما نشون میده. خب عنصر روی در تمام بافت‌های بدن مورد نیازه و در تمام بافت‌های بدن دیده میشه، اما برخلاف بسیاری از عناصر کمیاب بدن که معمولا در کبد ذخیره میشن، عنصر روی معمولا در استخوان‌ها ذخیره میشن. یه نکته خدمت شما بگم، بافت‌های پوست، مو، پشم گوسفندان تراکم بالایی از عنصر روی دارن. یعنی چی؟ یعنی اگر کمبود روی اتفاق بیفته معمولا بیشترین علائم رو که ما ممکنه در دامداری به صورت واضح ببینیم، ضعف در شفافیت پوست، زمخت شدن پوست، موریزی و پشم گوسفندها کیفیت خودش رو از دست میره و ظاهر و زیبایی خاص خودش رو نخواهد داشت و کیفیت خودش رو از دست خواهد داد. نقش روی معمولا در بدن، خب اینجا یه 3 نقش خیلی مؤثر و مهمی رو خدمت شما اینجا میخوام عرض کنم. مهمتر خودتون نتیجه بگیرید. 1، تولید، ذخیره و ترشح هورمون ها رو در بر میگیره. یعنی میتونه در هورمون‌های رشد بسیار نقش بسزایی داشته باشه. پس اگر گوساله‌های ما رشد خوبی ندارن، همیشه از گله ما عقب میافتن یا کل گله می‌بینید رشد خوبی نه، بدونید شما از لحاظ یک سری عناصر کمیاب بدن دارید کوتاهی می‌کنید و تغذیه خوب و مدیریت خوب تغذیه‌ای ندارید توی گله‌تون. و دوم اینکه مؤثر در سیستم ایمنی بدن هستش. یک عنصر بسیار مهم در سیستم ایمنی بدن هستش که میتونه در برابر ورود خیلی از میکروب ها نقش بسزایی داشته باشه و ایمنی بدن در برابر حضور و ورود این فاگوسیت-ها و با انگل ها یا میکروب های خارجی که بدن حمله میکنن میتونه یک حامی و یک حفاظت کننده بسیار قوی در برابر اونها باشه. خب پس روی وقتی که کم باشه در بدن، سیستم ایمنی ضعیف میشه. چه اتفاقی میفته؟ دام نسبت به بیماری های دیگه خیلی سریع واکنش نشون میده و متاسفانه هرچی من دامپزشک آنتیبیوتیک بدم، دارو تجویز بکنم، میبینید پاسخ به درمان ضعیف هستش. اینجاست که میبینیم نقش روی چقدر میتونه مؤثر باشه در بدن. و سوم اینکه در تعادل الکترولیت های بدن نقش بسزایی داشته باشه. منابع روی معمولا تو اکثر گیاهان، تو مخمرها، سبوس، معمولا تو جوانه غلات زیاد دیده میشه. کمبود روی، ببینید ما کمبود روی فقط اینجا یه نکته بهتون بگم، فقط در دام بزرگ نداریم، در گاو، در گوسفند، در بز به شکل‌های مختلف خودش رو نشون میده. و مهمترینش پاراکراتوزیس هستش که نارسایی در شاخی شدن پوست هستش. یعنی همونطوری که اول ویدیو خدمتتون عرض کردم، اگر میبینید پوست زمخت میشه و ضخیم میشه و خشن میشه و ظاهر نازیبایی پیدا میکنه و خیلی چهره جالبی نخواهد داشت، میبینید 40 الی 50% قسمت های مختلف پوست موریزی داریم، اینجا میتونه
یکی از عواملش کمبود روی باشه. در گوساله‌ها پاراکراتوزیس معمولا در اطراف دهان، یعنی موریزی که خدمت شما عرض کردم و ضخیم شدن پوست، معمولا در اطراف دهان، چشم، زیر فک و روی گردن و پاهای حیوان معمولا اتفاق میفته. و اگر اجازه بدید یک کوچولو بریم برگردیم و علائمی که در فارم نشون میده و من چجوری بدون آزمایش بتونم راحت تشخیص بدم که کمبود روی در دامهای من داره اتفاق میفته رو توضیح خواهم داد. علائم کمبود روی در گوساله‌ها، در گوسفندان، در بز رو میخوام خدمت شما به صورت جدا بگم و مهمترین چیز اینه که یه نکته خواهم گفت. تست های آزمایشگاهی خیلی در مورد روی نمیشه روش تکیه کرد. حالا میگم خدمت شما. پس حواستون باشه علائم بالینی کمبود روی برای ما بسیار مهمه که من کارشناس، من دامپزشک، من دامدار بتونم درست تشخیص بدم و تو مکمل هایی که دارم استفاده میکنم حتما در صورت نیاز به مدت کوتاهی حداقل میزان روی رو بالاتر ببرم و نیاز گوساله‌های خودم رو تامین کنم. علائم بالینی کمبود روی در گوساله‌ها رو خدمت شما میگم. رشد غیر طبیعی، یعنی می‌بینید همیشه گله من نسبت به گله‌های دیگه یا سال‌های پیش که من پرواربند بودم، رشد گوساله‌هام همیشه نسبت به دوره‌های قبلی ضعیفتر هستش و یا تعدادی از این گوساله‌ها همیشه رشدشون نسبت، البته نمیگم فقط به خاطر کمبود روی هستش، یکی از دلایل رشد غیر طبیعی دامهای ما میتونه روی باشه، کمبود روی باشه. و دوم کاهش اشتهاست. سوم راندمان کم غذا. خوراکو میخورن، کاملا با اشتها هستن، نشخوار میکنن، همه چیز طبیعیه اما رشد نمیکنن. تورم بینی و دهان، اطراف لب، اطراف دهان کاملا متورم میشه، پوزه کاملا متورم میشه. سختی مفاصل، میبینید گوساله‌ها خشک راه میرن، سختی مفاصل دارن و یا اینکه البته این سختی مفاصل هم نکات دیگه هم میتونه در بر بگیره. یعنی اولا میبینید بستر، شرایط بستر خوب هستش و موارد دیگر رو هم ما تشخیص تفریقی بذاریم، بعداً بریم سراغ کمبود روی. تورم پا و پاراکراتوزیس یعنی سرخی و ترکیدن پوست، یعنی پوست اینقدر خشک و خشن و زمخت میشه که حتی قرمز میشه، ملتهب میشه و حتی پوست بدن ترکیده میترکه و با مشکلات عدیده و حتی ممکنه سکندری انفکشنز یا التهاب‌ها و عفونت‌های ثانویه پوست اتفاق بیفته. موریختگی در 40% سطح بدن دیده میشه. این ضایعات بیشتر در اطراف پوزه، گوش، گردن، زیر فک، دم و پشت پاها معمولاً دیده میشه. اگر میبینید تعداد این دام‌ها در دامداریتون هی داره زیاد میشه، حتما با کارشناس تغذیه، با دامپزشک محترم حتما مشورت کنید که بتونید این مشکلات رو سریعتر برطرف کنید و خیلی راحت پروگنوز خوبی داره و به سرعت پاسخ به درمان میده. کمبود روی در بز چه اتفاقی میفته؟ ببینید اندازه بیضه معمولا در بز اگر کمبود روی داشته باشیم کوچکتر میشه و کاهش اسپرم ما در بز خواهیم داشت. یعنی میبینید معمولا گیرایی و تولید مثل در بز و در گله‌ای که ما داریم نگه می‌داریم کاهش پیدا میکنه. کند شدن بهبود زخم‌ها، یعنی اگر احیانا در بزها میبینید زخمی اتفاق میفته، میبینید دیرتر پاسخ به درمان میدن، دیرتر بهبودی حاصل میشه. و دیگر اینکه کلفت شدن و زخیم شدن و زمخت شدن پوست بدن بزها اتفاق میفته. خب تشخیص ما چجوری میتونیم بزنیم؟ در گوسفندانم که عرض کردم که خدمت شما کیفیت پشم گوسفندها هم به هم میریزه و کیفیتش کاملا پایین میاد و ظاهرش کاملا اون شفافیت خودش رو نخواهد داشت. تشخیص رو ما چجوری میتونیم انجام بدیم؟ ببینید مهم یک نکته حتما حواستون باشه، اگر مشکوک شدید به کمبود روی، کافیه که یک درمانی که برای روی که خدمت شما عرض خواهم کرد، درمانی که ما میذاریم پاسخ به درمان کمبود روی بهترین و صحیح ترین روش تشخیصه.
یعنی اگه وقتی من درمان روی انجام میدم و بعد از 1-2 هفته 3 هفته میبینید علائم بهبودی حاصل پیدا میکنه، این نشون میده که تشخیص من درست بوده. و دوم، آزمایش هایی که میتونیم بفرستیم ولی متاسفانه خیلی قابل تکیه نیستش، چون ممکنه خیلی وقتها ما آزمایش بفرستیم و کمبود روی به صورت حالا طبیعی یا خیلی کاهش خیلی کمی در سرمای خون ما داریم و این نمیشه روش تکیه کرد، ولی علائم بالینی ما تو گله داریم ولی متاسفانه به صورت آزمایشگاهی طبیعی نشون میده. پس پاسخ به درمان بهترین تشخیص است. بیوپسی پوست و نمونه برداری از پوست، افزایش کراتین اگر اتفاق افتاده باشه میتونه یکی از دلایل کمبود روی در بدن باشه. نکته خیلی مهمی که اینجا خدمتتون بگم، ممکنه در تشخیص تفریقی با آلودگی جرقه‌ها ما اینو تشخیص اشتباه بذاریم و حواسمون باشه. اما یک نکته خدمت شما بگم، در جرب و بیماری‌های انگلی پوستی معمولاً همراه با خارش هستش و دام دوست داره خودش رو بره به در و دیوار و جاهای دیگه بخارونه، ولی در کمبود روی ما هیچ خارشی نداریم. این یک نکته تشخیصی تفریقی بسیار کلینیکال و مهم هستش خدمت شما عرض کردم. اما درمان چه کار کنیم؟ در گاوها باید روزانه در جیره 2 الی 5 گرم سولفات روی که مکمل ها همراه با دوستانی که مکمل سازی هستن در شرکت هایی که مکمل درست میکنن همراه با کارشناس تغذیه محترم حتما مشاوره کنید، مشورت بگیرید و این مشکل رو به راحتی قابل درمان هستش. در گوسفندها باید روزانه حداقل 40 میلی گرم سولفات روی خوراکی مصرف بشه. برای درمان بیماری 1 الی 3 هفته بعد، معمولاً بعد از اینکه اصلاح جیره صورت بگیره و میزان سولفات روی در جیره افزایش پیدا میکنه، معمولاً 1 الی 3 هفته بهبودی کامل حاصل میشه. برای درمان میتونید از اکسید روی یا سولفات روی استفاده کنید، معمولاً نیم تا 1 گرم در روز خوراکی تا چند هفته استفاده میشه. در گوسفندان 500-200 میلی گرم، در بره‌ها 50 میلی گرم به صورت تزریق عضلانی اکسید روی میتونید انجام بدید. در بز هم 250 میلی گرم سولفات روی روزانه به مدت 4 هفته خوراکی و درمان خیلی راحت پاسخ به درمان ما خواهیم داشت. پروگنوز خیلی خوبی داره و نتایج خیلی خوب و رضایت بخشی در گله شما اتفاق میفته. موفق و پیروز باشید. امیدوارم که این ویدیو براتون خیلی خوب و جذاب و مفید باشه. اگر دوست داشتید ویدیوهای مشابه اینو براتون درست کنم و مشکلات دیگه دامداریتون رو حل بکنم، لایک کنید، کامنت برای من بذارید، مشکلات گله رو به من بگید تا من ویدیوهای مشابه این رو براتون آماده کنم. حتما برای دیگر دوستانتون هم بفرستید تا اونها هم استفاده کنن. موفق و پیروز باشید.